اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. خدایا، من همراه ستایشت مدح و ستودن تو را آغاز می کنم و تویی که با مهرورزیت به سوی درستی توجه می دهی و یقین دارم که در جای گذشت و رحمت مهربان ترین مهربانانی و در جای کیفر و انتقام سخت ترین کیفر کننده ای و در جایگاه بزرگمنشی و عظمت بزرگترین قدرتمندی.